چند سطر ادبی به نام توکل. در زیر سقف سکون شب، در بستر شاخچه‌های بلند، در بالش‌های سبز برگ‌ها، پرندگان پهلو به پهلو دور از گزند روزگار در آغوش گرم یکدیگر خواب بودند. گویا دیروز با تمام غمهایش نبود و فردای عاری از خزان زرد وسوسه ها و تشویش، فردای آراسته با شکوفه های بهاری امید بی صبرانه در انتظارشان بود. آنها مهمان برای صبح بودند. همه باغ‌ها چون خوان کرم، آب‌های زلال جوها در سیاهی شب برق ستارگان را تجلی می دادند. گویا دانه‌های نقره از دست زیباروی پاشیده. بادها آرامانه پیام بوسه های سبزه ها و چمنزارها را لطیفانه بر روی پرهایشان تقدیم می کرد تا باشد آنها برخیزند، جشن گیرند، جشن زیبایی، جشن عشق و آشنایی. ولی آنها پر و بالهایشان را بسته بودند در بند وصلت، در بند تسلیمی، تا نشود زاغ‌های سیاه حسرت و حرص با منقارهای یأس و افسوس این امن و امانت امین را برهم زنند و خلاف ضیافت میزبان پر و بال بگشایند و بیجا و ناسزا از سجدگاه عزت توکل سر بلند کنند. خواب و انتظار بودند، انتظار پیغام میزبان کریم که نامه دعوت و عشق و محبتش را هر صبح با قلم زرین آفتاب در برگ‌های رنگین گلها، در گنجینه الماس شبنم‌ها می نوشت تا پرواز کنند و برچینند و برگزینند و ترانه حمد و ثنا سر کنند. این پرندگان می‌فهمیدند برای چه و برای کی بخوانند. ای کاش من هم شب چنین و صبح چنان، دل در کمان با تیر جان در کمینگاه کام، دور از کثرت با لباس عفت در سجدگاه عزت، در عالم یقین دور از غمهای پیشین، دست و پا را بسته با آب اخلاص شسته، پاکیزه و مطهر در وسعت نظر از دام نفس جسته، به مهمانی آن حکیم چون پرندگان حلیم دل باخته و شناخته مهمان شوم.